با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. امروز برای شما عزیزان به خاطر سوالات زیادی که میاد و مشکلی که در ایران خیلی شایع است و آنم آرتروز زانو هست، یه برنامه برای مدیریت مرحله قبل از جراحی یا اون ماها و سالهای اول آرتروز زانو براتون میذارم و بعد در برنامه بعدی که هفته بعدش پخش میشه مدیریت زانو بعد از عمل جراحی. پس یکی پری اپریشن، یکی پست اپریشن. خب همجوری که حتما مستحضر هستید، من شاید در 15 تا شاید 20 تا برنامه در رابطه با زانو و آسیب ها و ناراحتی های مختلف هم براتون تهیه کردم که برای اطلاعات بیشتر میتونید به سوشال میدیا ما، یوتیوب و مخصوصا تلگرام ما مراجعه بکنید. اکثر این برنامه در اینستاگرام هم شیر میکنیم ولی خب نصفه است، ولی آرشیو اصلی ما تلگرام و یوتیوب میتونید با اونها مراجعه بکنید. و داشتن اطلاعات بینندگان یکی از مهمترین قسمت های مدیریت هر بیمار و آسیبی هست. پس برای عزیزانی که علائم اولیه آرتروز دارن یا برای پیشگیری از آرتروز میتونید این برنامه را به خوبی یادداشت بکنید، تمریناشو، اطلاعاتشو تو ذهنتون بسپارید و باور کنید بر مبنای مطالعات زیادی ثابت شده که چند هفته تمرین میتونه 60-70% زانوها را در حدی نگه داره که به جراحی نیاز نداشته باشن. یه تحقیقاتی چند سال پیش انجام شد و اینا آوردن به یک گروه از بیماران 6-7 تا تمرین که اکثرش امروز براتون نشون میدم دادن. از بین 100% بیماران بعد 6 هفته تازه این تمرین رو فقط در خونه مثل شمایی که این برنامه رو میبینید و انجام میدین انجام دادن بدون هیچ تریتمنت و رفتن به فیزیوتراپی. و جالب اینجاست که در طی 6 هفته 60% این افرادی که آرتروز زانو داشتن به جراحی نیازی نداشتن. پس اثرات تمرین ها در اون مرحله اول خیلی بالاست. ببینید این زانوست، 2 تا استخون داره، یکی استخون ران که فیمور میگن، یکی هم استخون ساق پا که تیبیا. خب این فیبولا هم هست ولی این مستقیم جزء مفصل زانو نیست. پس این استخون ساق پا با استخون ران میاد زانو رو تشکیل میده و یک استخون دیگه هم اینجا داریم با اسم پاتلا یا نیکپ یا کشکک زانو. خب این 3 تا با هم مفصل زانو رو تشکیل میدن و اگه به شکل اولیه آناتومیش نگاه بکنیم ببینید این سر استخونا این فرم خاص خودشو داره که زیر مایچه ها و تاندونا و اینا رو که برداریم میرسیم به این سطح لایه روی استخون ران و از اون ورم استخون ساق پا. فرمش هم مشخص قشنگ میبینید، من از این ورم نشون میدم ببینید خیلی صاف و شفافه. در واقع یک لایه قضروف نازک که میگن آرتیکولار کارتیلج روی این قرار داره که عکسش هم اینجا میبینید. یه لایه قضروف نازک هم آرتیکولار کارتیلج روی این قسمت پایینی قرار داره و بعد روی اون لایه قضروفه 2 تا قضروف دیگه داریم که به اسم مینیسک میگن که مثل یک سکه، مثل 2 تا نعل شکلی نعلن میان اینجا و اینجا قرار میگیرن و باز زیر کشکک زانو هم یه لایه قضروف داریم که اگه من بخوام در اینجا باز نشون بدم ببینید این استخون رانه، این استخون ساق پا و این کشکک زانوست. ببینید که مایچه ران از این بالا میاد و این تاندونه کشکک پاتلا تندون میگن و این سرش رو ببینید کاملا صافه در استخون سالم و اینم اون 2 تا مینیسک هستن این آبیا که یه سری لیگامنت و میدیال لیگامنت، کلاترال لاترال لیگامنت و ACL اینجا هست و PCL اینجا هست که اینا را فعلا کار نداریم
مسئله اصلی ما که در آرتروز زانو پیش میاد اینه که این لایه غضروفی که روی این قرار داره و اینی که روی این قرار داره شروع میکنن به از بین رفتن و تحلیل رفتن و تا جایی میرسه که متاسفانه اون مینیسک هم از بین میره و اون سر استخون صافی و شفافیتشو از دست میده و یک چیز زبرو در واقع دونه دونه های روی این در میاد که میگن استئوفیت، که این استخون ها یا زائده های استخونی از این بغلا در میان و میان همینجوری این غضروف کم کم از بین میره و اون موقع است که دردتون شدید میشه. حالا این لایه زیر سر استخون، لایه روی استخون، اینجا منبع اصلی مواد غذایی و آب و اکسیژن رسانی به این غضروف این روی اینه. وقتی که اون شروع میکنه تخریب میشه دیگه به غضروف هم مواد غذایی اینا نمیرسه و تخریب میشه و اون موقع است که دیگه این شفافیت رو نداره و اون از طرفی اون یک مایع داخل این غضروف ها داریم که اون هم شروع میکنه به سری تغییراتی، هم آسیب میبینه و هم اون غضروف ها تا جایی که وقتی که وخیم میشه دیگه یک قریچ قریچی از اون زانوهای شما شنیده میشه. مثلا وقتی میخوایم پاشیم بشینید یه صداهایی میشنوید که اون یکی از علائم میشه. حالا من یکم دیگه اطلاعات مفیدی بهتون میدم که اینا رو بتونید در منزل بهش رجوع بکنید و بتونید که همیشه چجوری این آرتروز رو پیشگیری و مدیریت بکنید. دوستان پس بهترین کار ما برای آرتروز زانو که مدل‌های در واقع نوع‌های مختلفی داریم، بهترین روش برای آرتروز همون پیشگیریشه و یا اون مرحله. ببینید ما 3 تا مرحله آرتروز داریم، یکی میگن مایلد یا همون خفیف، یکی مودریت یعنی متوسط، یکی هم هارد یا سویر میگن. در اون مرحله اول و حتی دوم شما خیلی کارا میتونید بکنید و اون موقع است که بایستی بتونید این تمرین‌ها و تکنیکایی که میگم انجام بدین تا به جایی نرسه که جراحی بکنید. و اگه کسانی هم که به اون مرحله بد رسیدن دیگه، عکس و ام‌آرآی اینا گرفتن نشون داده که اون غضروف کاملا از بین رفته، دیگه چاره‌ای جز جراحی نیست. در واقع جراحی اینجا میشه یک درمان خیلی خوب. ببینید من اکثر برنامه من که نگاه کنید دیدین با جراحی مخالفم یا لااقل میگم خیلی سریع عجله نکنید برای جراحی. برای زانی هم همون طوریه، ولی بستگی به مراحل مختلف آرتروز زانو داریم. اگه به مرحله رسید که سر این استخونا دیگه اون حالت اصلیشو از دست داد و شروع به دیجنریشن شدید کرد و درد شدید و محدودیت حرکتی و خشکی و استیفنس و یه جراحی بهترین روشه. منتها برای جراحی هم باز یه سری محدودیت هایی داریم. به طور مثال کسانی که قند خون بالایی دارن، کسانی که فشار خونشون مشکل داره و بیماری های قلبی و غیره دارن، یا سکته کرده یه نفر و یا 10 مشکل دیگه، ریسک های جنرال هلث یا سلامت عمومی دارن، اینها هم به راحتی نمیتونن جراحی بکنن و دیگه اون موقع تنها کاری که میتونن بکنن باز همین روش هایی که اینجا براتون میگم. پس اگه به مرحله رسیدین که دکترتون واقعا با جدیت توصیه میکنه که تنها راه شما دیگه جراحیه، نگران نباشین، برین جراحی بکنید. تمرین ها و مدیریت پست اپریشن هم برای شما در برنامه بعدی میگم. جراحی زانو و برای زانوی مصنوعی هم الان دیگه خیلی کار راحتی شده، نگران اون هم نباشید. خب پس همونجوری که گفتم در آن اوایل یه سری آسیبایی که به غضروف وارد میشه، حالا یا به خاطر ورزش‌های خیلی سنگین. ببینید دوستان ورزش مزایای خیلی زیاد داره، ولی اگه بیش از حد ورزش میکنیم، مثل کسایی که مسابقات شرکت میکنن و فرق نمیکنه فوتبال، وزنه برداری، دو، بایستی تحت نظر باشین شما. اگه در حد معمولی خب اون اینتنسیتی بالا رو نداره،
ولی اگه در حد خیلی پروفشنال ورزش میکنید باعث شما همیشه تحت نظر فیزیوتراپیست باشید، چرا که همچین مشکلایی رو برای شما میتونه در موقع لازم پیدا بکنه، بهتون راهنمایی لازم بکنه و درمانهای لازم رو انجام بده. در اون مرحله اول بعد اینکه آسیب‌ها شروع شد، اون التهابایی در نایه ماده میان بافتی یا در واقع اون آب میان مفصلی به وجود میاد و بعد بون اسپور درست میشه. در واقع اون استخوان‌های کوچکی، زائده‌های استخوان کوچک استخوان تولید میشن و اون فریکشن رو زیاد میکنه، در واقع اصطحکاک بین دو تا مفصل رو زیاد میکنه و اون موقع درد ایجاد میکنه. بعد در مرحله مودریت که گفتم اون سابکوندرال بون، در واقع این لایه زیر این یه لایه استخوان خیلی حساسی داریم که مواد غذایی اینا رو به بافت میده، اکسیژن و غیره، و اگه اون آسیب ببینه دیگه استئوفیت هایی که گفتم سریع اون زاده های استخوان رشد میکنن و مشکل پیدا میشه. توصیه میکنم حتما این تمرین ها رو جدی بگیرید، چرا که شواهد علمی خیلی زیادی هم باز اشاره کرده به این مسائل که به عنوان مثال من به یکی دو تاشون اشاره میکنم. یکی فرانسون اتال در سال 2015 یک کوکران ریویو که یکی از بهترین روش‌های تحقیقاتی انجام داد و جالبه که گفته هر نوع تمرینی شما میتونید انجام بدین، از پیاده روی تا حتی دو جیم رفتن، دوچرخه، شنا کردن. یعنی میگه اینقدر اثرات تمرین ها زیاده که شما هر نوع تمرینی، فعالیتی حتی انجام بدین برای جلوگیری از وخیم‌تر شدن آرتروز زانو خیلی مفیده. یا هاستد اتال در 2022 باز تحقیقات خیلی خوبی انجام داده و ایشون حتی گفته برفرض آوردن یه سری تمرین‌ها رو به 3 گروه دادن، یه عده در 2 دفعه در هفته انجام دادن، یه گروه 4 دفعه، یه گروه هم 6 دفعه. در واقع اومدن اندازه تمرین ها رو از نظر کاهش مسائل سیمپتوماتیک در واقع و کاهش علائم و پیشگیری از وخیم‌تر شدن 2 دفعه در هفته متوجه شدن که خیلی بهتره. پس تمرینم دوستان زیاد شما لازم ندارین، انجام بدین بین 2 تا 3 دفعه در هفته انجام بدین اینا رو و بدون تردید نتایج رو خواهید دید. خب علاوه بر تمرین ها یک سری تکنیک های دیگه هم داریم که مخصوصا برای این غضروف کشکک زانو. ببینید دوستان این غضروف مرتب با هر دفعه که زانو رو خم راست میکنیم چند سانتی متر میره بالا و میاد پایین. برفرض من الان زانو رو خم میکنم، شما دستتون بذارین رو کشکک زانو، متوجه میشین که این کشکک مرتب بالا میره و پایین میاد. و وقتی که شروع میکنه به آرتروز دیگه این سلولهای جلوی غضروف اینجا از بین میرن و اون کرپیتیشن، در واقع کرپیتیشن یک صدایی که از زانو قلیچ قلیچیه که گفتم شنیده میشه. وقتی شما یه سری تکنیک های دستی برای این انجام بدین خیلی دامن حرکتی رو خوب نگه دارین، چرا که یکی از مشکلات آرتروز اینه که دامن حرکتی رو کم میکنه. وقتی دامن حرکتی کم شد تمام این مایچه ها و بافت ها و لیگامنت هایی که به زانوتون وصلن اینجوری خود به خود کمتر حرکت میکنن. وقتی کمتر حرکت کردن اون موقع ضعیف میشن، اون موقع آتروفی ایجاد میشه، اون موقع کوتاهی مایچه به وجود میاد. پس تمام اینا به هم دیگه وصلن. بعد از اون طرف چون درد و ناراحتی و دامن حرکتی کمی دارید دیگه نمیتونید خوب راه برید، خوب فعالیت انجام بدین. از اون ور سلامت عمومی شما به خطر میفته، ریسک فشار خون بالا میره، قندتون میتونه بالا بره، کلسترول میتونه بالا بره، بیماری نورولوژی میتونن ریسکشون بالا برن، بیماری قلبی میتونه شدید بشه. پس ببینید چقدر حائز اهمیت یک درد جزئی در زانوی شما. اینه که توصیه میکنم هر وقت دردی چیزی داشتین یا این برنامه رو ببینید و انجام بدین و بهترین حالتش هم اینه که شما پیش یک همکار فیزیوتراپیست برید تا برنامه کامل درمانی رو برای شما انجام بده که خیلی مؤثرتر خواهد بود.
خب در اینجا میریم یه سری تکنیک ها رو برای شما انجام میدم. در کنار اون باید توصیه بکنم که همینجوری که گفتم تمام تحقیقات گفته که شما به ورزشاتون ادامه بدین، علاوه بر این ورزشایی که برای شما نشون میدم، مخصوصا پیاده روی که یادم یه سال پیش هم یه برنامه داشتیم در رابطه با شواهد علمی و پیاده روی برای آرتروز که صدها پیام اومد که گفتن همه به ما میگن که آرتروز داری پیاده راه نرو، ما پیاده راه میریم درد ما زیاد میشه، شما میگین راه برید. ببینید دوستان، من از خودم هیچ وقت حرف نمیزنم. خوشبختانه از نظر علمی اینقدر اطلاعات دارم که احتیاجی نیست از خودم حرف بزنم. اینه که تا جایی که ممکنه شواهد علمی رو براتون میگم و تمام شواهد علمی هم میگن با آرتروز هم راه برید. حالا مدلش چجوریه؟ بر مبنای گوش کردن به بدنتون، بر مبنای توجه به اون اندازه درد. هیچ کسی به شما نمیگه که وقتی آرتروز شدید دارین روزی 3 ساعت پیاده روی بکنین، 2 ساعت پیاده روی بکنین. نه، کسی که میتونه 1 ساعت میکنه، کسی که نمیتونه 45 دقیقه میکنه، کسی که دردش بیشتره نیم ساعت میکنه، کسی که خیلی دردش بیشتره 5 دقیقه میکنه تا 10 دفعه در طی روز. ببینید اینجوری شما بایستی مدیریت بکنید درمان آرتروز با پیاده روی. در کنارش اون تمرینای دیگه هم باید انجام داده بشن و الا پیاده روی تنها هم کافی نیست برای مدیریت آرتروز. اینه که شما علاوه بر پیاده روی میتونید دوچرخه سواری بکنید، میتونید برید شنا بکنید، میتونید روینگ انجام بدین، حالت یک دستگاهی که پا و دستا رو همزمان میکشید، کراس ترینر خیلی خوبه، دوچرخه خیلی خوبه. پس یکی دوتا نیست، همونجوری که اشاره کردم تحقیقات هم گفته انقدر اثرات تمرین و ورزش برای آرتروز خوبه که شما هر کاری دوست داشتی بر مبنای میل و علاقه خودتون و شرایطی که فراهم میشه انجام بدین. در کنارش این تکنیک‌ها و تمرین‌ها رو. یکی از اونها این کشکک زانوست. ببینید این کشکک بالا میره، پایین میاد، میره بیرون و داخل. خیلی راحت میتونید خودتون هم انجام بدین. اینو یا فیزیوتراپیست یا خودتون 2 تا انگشت رو میذارید بالا، میبرین پایین، بالا، پایین و بیرون نشون بده. ببینید خیلی راحته دوستان. این قشنگ برین تا پایین و بالا 20 دفعه 30 دفعه میتونید انجام بدین، 3-4 دقیقه و بعد این ان اوت ناو، داخل بیرون. ببینید راحت میتونید کشکک رو شما حرکت بدین. با این نحوه میتونید خون رسانی رو زیاد بکنید زیر مفصل و پیشگیری بکنید از مسائل دیگه. بعد تمرینای نرمشی رو همین که گفتم، اونی که دستاتو بذار، حالا بچرخون قشنگ زانوتون رو به چپ و راست و برعکس the other way around هر کدوم 30 دفعه میچرخون. اینو در برنامه قبلی نشون دادم و بعد یکم خم و راست میکنید که این باعث میشه هم مفصل کشکک زانو حرکت بکنه و هم خود مفصل اصلی زانو. بعد اینجا میشینید. خب یکی بعدی این پایی که آرتروز داره میاریم بالا و میبرید پایین، یه 20 دفعه 30 دفعه تکرار میکنید. یکی بعدی میاریم بالا و میچرخونید بیرون. آفرین، ادامه بده. و یکی بعدی را میاریم بالا و now holder. خب یکی بعدی با یه وزنه خیلی کوچک اینو انجام بدین، 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا و همچنین با این وزنه میتونید کم کم بیشتر بکنید که بتونید تقویت. یکی از مایچه‌ای که برای آرتروز خیلی مهمه این مایچه کوادریسپس بینندگان که مایچه جلوی ران باید خیلی تقویت بشه و دوباره نگه می‌دارید و مدل‌های مختلف میتونید اینو برفرض نگه دارید، مچ پاتون رو خم و راست بکنید در این حالت که یکی بعدی رو میخوابین روی زمین و دوچرخه انجام بدین، دود بایسیکل. عالی. و بعد چند جلسه دوباره میتونید یه وزنه کوچکی برفرض یه انکل ویت اگه دارید، اگه ندارید وزن مچ پا، یه بسته شکری چیزی پیدا میکنید با یه جوراب دور پاتون میبندید و برعکس میچرخونید از این ور. خب از اونجایی که در این پوزیشن هستیم، thank you, stop. یکی بعدی برای کسایی که خیلی درد دارن این زانو رو اینجوری
میارن جلو و با دستت میگیری مونیکا، اینجا رو بگیر و یواش در حد اجازه درد اینو میکشید که این مایچه جلو کش بیاد و این تاندون پاتلا کش بیاد و حرکت رو بهتون بده. بعدی رو اسکوات انجام میدید. یکم open your feet slightly, don't go that far. در حدی که میتونید carry on please. اسکوات انجام میدید slowly, nicely, don't go too far. 2 تا 10 تا انجام. اگه این سخت بود برای شما، همونجوری قبلا گفتم، از رو صندلی پا میشین و میشینید که خیلی تأثیرات خوبی داره. عالی. بعد 2-3 جلسه یه وزنه کوچک میگیرین دستتون و با اون اسکوات انجام پاهاتون رو مستقیم بذارید و زانوتون به بیرون برین. زانو ایشون به بیرون میره. Don't turn your knee outward Monica. Keep your knee straight. Yes. Thank you. خب و به همین منوال تا 10-15 کیلو وزنه میتونین بلند بکنید و اسکوات انجام بدین. یکی بعدی که خیلی خوبه کتلبل مونیکا. یکم بیاد جلوتر. آفرین. All way up. Higher, higher. All way up. Go a bit further down. No, bend your knees. Yes. Further up. All way up. خب اینم با یه بطری آبم حتی میتونید دستتون بگیرید و انجام بدید. خیلی مزایای خوبی داره. و یک thank you تمرین دیگه ای که خیلی خوبه برای حس عمقی، چون داخل مفصل آسیب میبینه، روی پا و دست وای میستین و 1 دقیقه نگه میدارین. اگه لازم شد یکی دستتون میگیره یا دستتون به یک لبه جای میذارید که تعادلتون رو نگه دارین تا 2 تا نیم دقیقه انجام بدین. و در مرحله بعد چشماتون رو میبندین. چشماتو close your eyes. اینم برای حس عمقی خیلی تمرین خوبیه و مزایای بسیار زیاد داره. Thank you. خب در آخر کار باز یه سری کششی بایستی حتما انجام بدین. یکی که دست رو میگیرین به این و این پا رو کش میارین که باز بستگی به اندازه دردتون داره. گفتم من اینا رو برای پیشگیری و مدیریت درد در اون مرحله قبل از جراحی بر مبنای دردتون بایستی شما اگه این مدل سخت بود شما همونی که قبلا روی میز انجام دادیم و انجام میدین. و یکی بعدی یواش میرین و تاش توز میکنید که مایچه پشت پاتون کش بیاد که همسترینگ این مایچه پشت پا هم خیلی تاثیر داره. عالی. 3 دفعه 2 دفعه تکرار میکنین. و یکی بعدی هم برای تکیه میدین به یک جایی و برای ساق پا این کشش رو انجام میدین. خب بینندگان عزیز، این تمرین ها در کنار thank you مونیکا فعالیت های دیگه مثل پیاده‌روی، شنا، دوچرخه سواری، کراس ترینر، اینا هست. فراموش. امیدوارم که این برنامه و توصیه رو جدی بکنید، بین دوستان آشنای خودتون بفرستین، شیر کنید اینا رو، چرا که عدم آگاهی باعث خیلی از بیماری ها در بدن ما میشه. امیدوارم که ایام بکام باشه و تا برنامه هفته بعد که برنامه بعد از جراحی زانو هست یا تعویض مفصل رو حتما از دست ندید. روز و شب خوش. خدا نگهدار.